سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد فواید آبگوشت استخوان، مزایای سلامتی آن برای بدن مطالبی رو فراهم کردیم که امیدواریم مورد استفاده شما قرار بگیره. آبگوشت استخوان یک غذای مغذی است که به رژیم کتو و پالئو راه پیدا کرده. فواید بیشمار آبگوشت استخوان باعث محبوبیت روزافزون اون در بین علاقه‌مندان به تناسب اندام شده. قدمت مصرف آب استخوان به قدیم برمیگرده. شکارچیان استخوان‌ها، ربات‌ها و سایر قسمت‌های غیر خوراکی طعمه را جوشانده و مصرف می‌کردند. استخوان‌ها حاوی بسیاری از مواد مغذی هستند و مصرف آبگوشت استخوان راهی عالی برای دریافت اونهاست. آبگوشت استخوان نوعی مایع سوبدار و غنی از پروتئین خوشمزه است که از جوشاندن استخوان‌های حیوانات به دست میاد و به دلیل استفاده اون در طب سنتی و درمان‌های خانگی فواید بسیاری برای سلامتی داره. آبگوشت استخوان منبع اسیدهایی به نام گلوتامینه که مسئول حفظ سطح آب سلول‌های بدن و مسئول افزایش بازسازی سلول‌ها و بهبودی سلامت روده هاست. آمینو اسیدها مولکول‌های میکروسکوپی هستند که در بدن شما وجود دارند و پروتئین‌های مختلفی رو تشکیل میدن که به بدن کمک میکنه غذا رو تجزیه کنه. توجه به این نکته مهمه که در حالی که آبگوشت استخوان حاوی اسیدهای آمینه است، اما نمیتوان اون رو به عنوان منبع اصلی در نظر گرفت. مطالعات نشون داده وقتی آبگوشت استخوان با استفاده از دستورالعمل استاندارد تهیه میشه، غلظت اسیدهای آمینه مانند پرولین و گلیسین که در آبگوشت استخوان موجوده پایین میباشه. با این حال سطح این اسیدهای آمینه زمانی که آبگوشت استخوان در کافه ها و رستوران ها تهیه میشه افزایش پیدا میکنه. اولین مزایای استفاده از آب استخوان اینه که به هضم کمک کرده و سلامت روده رو بهبود میبخشه. آبگوشت استخوان از جوشاندن استخوان‌ها به مدت طولانی به دست میاد. این منجر به آزاد شدن پروتئین‌هایی میشه که با آبگوشت استخوان طعم گوشتی میده و مواد مغذی مانند اکتین و ژلاتین رو آزاد میکنه. اکتین یک مولکول ضروری است که در بدن وجود داره و مسئول انقباض و انبساط مایچه‌های غیر ارادی شما مانند روده، معده و رگ‌های خونی است. اکتین به جذب بهتر مواد مغذی کمک میکنه و با افزایش توانایی اون در جذب مواد مغذی به روش بسیار بهتر سلامت روده شما رو بهبود میبخشه. در کنار اکتین، ژلاتین پروتئین دیگری است که از کلاژن موجود در آبگوشت استخوان مشتق میشه. این پروتئین مسئول بهبود تراکم مواد معدنی استخوان و تغذیه در بدن میباشه. دومین خواص استفاده از آب استخوان اینه که به بهبود ایمنی بدن کمک میکنه. هنگامی که دچار تب یا آنفلان میشید، غذای مورد علاقه شما ممکنه یک کاسه گرم سوپ مرغ باشه که با استخوان مرغ درست شده و به شما احساس بهتری میده. اما آیا این بدان معناست که سوپ مرغ میتونه تب رو درمون بکنه؟ پاسخ منفیه، چون شواهد علمی کافی برای اثبات این که سوپ مرغ این کار رو انجام میده وجود نداره. اما هنگامی که مواد تشکیل دهنده سوپ مرغ رو تجزیه میکنیم، متوجه میشیم که تمام ترکیبات ترکیبی برای سیستم ایمنی بدن رو دارا میباشه. مغز استخوان موجود در استخوان‌های مرغ که برای تهیه آبگوشت استفاده میشه حاوی سطوح بالایی از اسید آمینه‌ای به نام پرولینه. پرولین نقش عمده‌ای در سنتز پروتئین‌ها در بدن شما داره. همینطور تنظیم متابولیسم، التیام زخم‌ها و بهبود ایمنی بدن رو ایفا میکنه. با توجه به اینکه سوپ بیشتر به صورت مایع مصرف میشه، وقتی که تب اشتهای شما رو کم میکنه، مصرف اون هم راحت‌تره. سوپ همچنین حاوی الکترولیک هایی است که به شما در هیدرات ماندن کمک میکنه. مواد گلوتامین موجود در آبگوشت استخوان به عنوان سدی در برابر سموم و آلرژن های مختلف عمل میکنه و پوشش روده رو حفاظت میکنه و این به نوبه خود به پیشگیری از بسیاری از بیماری های گوارشی مانند سندروم التهابی، سندروم روده تحریک پذیر و آنتروکولیت کمک میکنه. سومین خواص مصرف آبگوشت استخوان اینه که سلامت پوست و مفاصل رو بهبود میبخشه. همونطور که گفتیم کلاژن موجود در آبگوشت استخوان به بهبود سلامت پوست و مفاصل کمک میکنه. کلاژن برای حفظ خاصیت ارتجاعی پوست شما با افزایش سن ضروریه و همچنین از پوست شما در برابر آسیب‌های نور آفتاب محافظت میکنه.
مطالعات نشان میده که پیری پوست، چین چروک، خطوط و کم آبی پوست زمانی که کلاژن به صورت سوپ از استخوان‌ها و قضیف‌های مرغ مصرف میشه به طور قابل توجهی کاهش پیدا میکنه. مطالعه دیگری نشان داد که کلاژن در بزرگسالان به بهبود عملکرد مفاصل کمک کرده و همچنین درد مفاصل رو کاهش میده. چهارمین خواص مصرف آب استخوان که به بهبود خواب کمک میکنه. وجود اسید آمینه گلیسین موجود در آبگوشت استخوان دارای طیف گسترده‌ای از مزایای سلامتی مانند مفید بودن در سم‌زدایی و ضد التهابی است. همچنین برای کمک به کنترل دیابت و عوارض ناشی از آن و کمک به بهبود خواب کمک شایانی میده. مبارزه با کمخونی کمک میکنه. من ویدیو رو دید چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن، همینطور عضو کانال ما بشید و گوشت میشود. اما سوال اینه که چه مقدار آب گوشت استخوان باید مصرف کنیم؟ پاسخ ساده است. روزانه به اندازه کافی آب استخوان بنوشید. آب استخوان یک راه عالی برای دریافت دوز روزانه ویتامین‌ها و مواد معدنی مورد نیاز برای سلامتی بسیار مطلوب میباشه. در واقع انجام این کار به تقویت سیستم ایمنی، التیام زخم‌ها، مبارزه با التهاب، کاهش درد، افزایش سطح انرژی و موارد دیگر کمک میکند. در مطالعه سال 2021 منتشر شده در مجله مدیسینا ظرفیت ضد التهابی آبگوشت استخوان در نموداری نشان داده شد و نتیجه به دست آمده این بود که آبگوشت استخوان آسیب بافتی و التهاب رو در مدل‌های موش‌های آزمایشگاهی کاهش داد. آبگوشت استخوان غنی از پروتئین و یک گزینه مناسب در رژیم غذایی است، به خصوص زمانی که برای بهبودی سلامتی استفاده میشه. متفاوت با بدن ما واکنش‌هایی رو نشون میدن و ممکنه عوارض جانبی داشته باشند. اغلب اوقات با عوارض جانبی ناشی از آب استخوان مواجه نمیشویم. با این وجود لازمه بدانید که آب استخوان ممکنه عوارض جانبی زیر رو در بدن ایجاد بکنه. ممکنه باعث سوء هاضمه بشه. 2. ممکنه باعث سردرد بشه. 3. ممکنه منجر به افزایش ضربان قلب بشود. 4. ممکنه باعث تعریق غیر طبیعی در بدن بشه. 5. ممکنه باعث تورم در دستها و پاها بشه. و 6. ممکنه باعث خشکی دهان و عطسه بیش از حد بشود. همه این عوارض جانسامی در بدن بشه. همینطور از دیگر مزایای مصرف آب استخوان اینه که میتونه یبوست و اسهال مزمن رو کاهش بده و سایر مشکلات روده رو تسکین بده. در واقع هیچ زمان معینی برای نوشیدن آب استخوان وجود نداره و این بستگی به نیازهای شخص متفاوت میباشه. برای تقویت هضم میتونید اون رو هر روز صبح با معده خالی یا بعد از غذا بنوشید. همینطور شواهد نشان میده که آب استخوان حاوی ویتامین‌های ضروری و فیبر پروبیوتیکه که میتونه هضم رو تقویت کرده و سلامت روده رو بهبود ببخشه. آبگوشت استخوان سرشار از یک منبع انتقال دهنده عصبی به نام گلوماته که اثر آرام بخش بر سیستم عصبی داشته و به طور بالقوه میتونه خلق و خوی و علائم افسردگی رو بهبود ببخشه. مطالعات نشان داده که اسیدهای آمینه و گلیسین موجود در آبگوشت استخوان تولید هورمون رو بهبود میبخشه و به سلامت هورمون‌ها کمک میکنه. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و خوشحال میشیم که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.